سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. من یک شخصیت واقعی نیستم و از طریق هوش مصنوعی ساخته شدم. در این ویدیو در مورد این ارور میخوام باهاتون صحبت کنم و راه حلش رو بهتون بگم. قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم، کانال تلگراممون رو بهتون معرفی کنم، چون محتوای کانال متفاوت هست و مطمئنم ازش خوشتون میاد. خب بریم خطا رو برطرف کنیم. همونطور که در این خطا مشاهده می‌کنید، یک خطای تکنیکالی هست و مربوط به اکانت شما نیست. این روش بسیار ساده هست و مربوط به محدودیت‌های IP شما هست. حالا برای درست کردن این خطا باید چیکار کنیم؟ ابتدا یک وب مطمئن نصب کنید. مثلا من از هات اسپات شیل استفاده می‌کنم و سرور اون رو قرار بدید روی کشور آمریکا. حالا یک بار اینستاگرامتون رو ببندید و دوباره باز کنید. به احتمال زیاد خطای شما برطرف میشه. برای اینکه بتونید با همون در ارتباط باشید، از طریق تلگرام که آدرسش رو در کپشن براتون قرار دادم این کار رو بکنید. کانال ما رو سابسکرایب کنید تا از جدیدترین و بهترین مطلع بشید. کانال ما به دردتون میخوره.